این حد از جدیت نشون از این واقعیت داره که خانم حسینی با دنیای شعر چندانم بیگانه نیست. ای مهر تو در دلها، وی مهر تو بر لبها، وی شور تو در سرها، وی سر تو در جانها. تا عهد تو در بستم، عهد همه بشکستم، بعد از تو روا باشد نقض همه پیمانها. میدونید من پدر بزرگم رو خیلی دوست داشتم. زمانی که از دستش دادم یه غم خیلی بزرگ روی دلم نشست. برای همین پنجشنبه جمعه حتما به خونه سالمندان یه سر میزدم. همیشه وارد اتاق که میشدم یه خانومی بود که بهش گفتم مادر بزرگ. کنارش یه صندلی چوبی بود که عکس یه قاب یه پیرمرد روش بود. دیدم هر وقت که من به اونجا یه سری میزنم مدام با اون قاب عکس در حال صحبته. یه روز بهش گفتم مادر جون میشه بهم بگی داری با کی حرف میزنی؟ بهم گفت دارم با عشق ابدیم صحبت میکنم. گفتم مادر جون فکر میکنم یه 4-5 ماهی هست که بهت سر میزنم، اما میدونی که همسرت فوت شده؟ بهم گفت اون همیشه هست اینجا درون قلب من. اون موقع بود که فهمیدم چقدر تعهد توی عشقای قدیمی و حتی الان نمایانه، چقدر عشق مادر بزرگ و پدر بزرگامون صمیمی بود. همونجا بود که یاد این بیت شعر افتادم. یه نکته مثبتی داشت اینه که با داستان سرایی شروع کردیم. تا عهد تو در بستم، عهد همه بشکستم، بعد از تو روا باشد نقض همه پیمان ها.